داملو من از شما بخشش پرسیدن میخواستم. استغفرالله، چی گپ شد؟ از روزی که به محله اومدید من به شما خوب رفتار نکرده بودم. واه خواهر جانکم، همه این ساخته بود است تو میفهمی، لیکن در کودکیت نشونین بودی. میزمیزکی من خواهرکم تو رو با آغوش نگرفته خود رو چونین داشته ایستادم. اگر دونی نه جانم میشود خیلی چیز بود. آیله پاره پاره شده رو شما پیوست کردید داملو. خدا از شما راضی باشد. استغفرالله، هیچ گپ نیست. ما هم از دست همون چیزی باید همون رو میکنیم. شما خوب هستید؟ یگان کمبودی نیست؟ سلامت باشید داملو. شکر خدا. با اجازت شما من روم، در بیمارخانه انتظارم. روز بخیر. روز بخیر. خواهر جانکی من، خاطر مشه خواهرم، از این پس در برم هیچگاه تنها نمیگذارم. سلام علیکم. سلام. علیکم السلام. من مسجد این محله رو میجویم. مسجد دوتر موندم اکجون، در دیگر طرف. اگر نماز خوندنی باشی وقت گذشت. من نمازم را خوندم. خدا قبول کنه. تشکر. من امامم. مرا از مفتیات اینجا تعیین کردند. ببخشید امک جون، من هم نفهمیدم. با اینجا تعیین شدم، گفته شما چی رو در نظر دارید؟ یگان جای نافهمیش نیست. من امام هستم و مسجد اینجا نو تعیین شدم. شما مسجد رو میدانید یا نمیدانید؟ مسجد؟ در مسجد چیکار میکنید؟ سبحان الله. من امام میگویم با مسجد میروم. تو میگویی که اینجا چیکار میکنی؟ اگر در کجا بودنش رو دانی بگو، میدانم. اگر ندانی وقتی مرا بهوده نگیر. آخر اگر دیگر کس میپرسم. نه مگر این خیلی میشود. من شما رو تو مسجد گفتم. ایطور باشد نرفتیم. داملو، یعنی که شما در حقیقت امام هستید؟ ای دوستی عزیز، چند بار گویم من امام هستم. داملو، شما در حقیقت امام هستید؟ یا خدا توبه. او مگر امام ساخته هم میشود؟ رفته وقت کم. چی رو در نظر دارید؟ به نماز دیر ماندیم. هیچ نباشد برآمد جماعت را دریافت کنیم با آنها شنا شویم. بیایید رفتیم. میرویم و فقط شما نمیرسیدید در اینجا. همیسو؟ این خیلی راست میرویم. کمی دور بود است. چی شد داماد؟ یا اینکه باز یگان عملیات نوی جنایتی برآمد چی؟ نه جناب، چرا این خیلی گفته؟ ندانم. یا خیلی جنبیده گویا از قفای قلتک لس میپری حالان که او وفات کرد. چه علاقه دارد جناب؟ به خدا نمیدانم. اکنون آن کلتکیل است. اگر از قبرش خیستن نهایت تو از اینجا به آنجا رفتن نمیتوانی. اگر خواهی تو را به آنجا روان میکنم. به من کهید نبیره تولد میکنید؟ بابا جون ما رو در خجالت موندید. یگان جای شرمش نیست؟ آخر من خودی هستم. چقدر شد در این خانه به صدای کودک بسیار غمگینم. پیش از مردنم به من این خورسندی را هدیه میکنید؟ خدا نشان ندهد جناب.
آمین خیر دیگر غمگین نمیشوم زهرا مرا رد نکرده آیله دار میشود شما باشید اقلا همین خبر خوش را دیده ها یک خانمان با صدای طفل هوای دیگر گیرد میگویم اوه چرا ایستادیم؟ با خدا دوملا من آمیخته کردم این طرف بود یا اون طرف بود فراموش کردم مایلش برادر تو نمیدانسته ای از دیگر کس میپرسم نه دوملا من شما رو میبرم در این هوای بارانی تر نشویم برای کوتاه رویم میگویم این طرف بود از من میپرسه؟ نپرسم اگر من مسجد را میدانستم از تو مگر میپرسیدم از برای نادانستنم از تو پرسیدم برادر مالش دوملا غضب نشوید معلوم میشود که این خیلی سوال ها با شما معقول نیست پس من هم دیگر نمیپرسم بیایید با اون طرف اونال چی مشکلی داری؟ عزیزم یکون مشکلی ندارم تنها برای درباره کودک گپ زدن با باید کمی ناراحت شدم کنی یک به چشمانم نگر تو از من چیزی رو پنهان داری؟ تو چی درد داری؟ نه عزیزم من یک درد دارم میدم درد میکرد میده درد دارد؟ بله درد دارد میگذرد گفتم اما هیچ نگذشت یگون چیزی خورده تاثیر کرده باشد؟ بله شده میتواند علاوه بر این گپ های بابایت هم تاثیر کرد هم میگویی که میدم درد دارد هم با بابایم سر و کار داری نمیفهمم چه خیل سر و کار علی چه خیل سر و کار بین در حقیقت توقت میکنم گفتم اما توقت نکردم من به یک داروخانه رفته دارو گیرم زود میآیم مایل سرسته نگو تشخیص نکرده چرا دارو میگیری دارو برای میده تتراسیکلین من یکون داروخانه رفته زود میآیم خاطر نشو میآیم تتراسیکلین این دردی میده نبود و خیر میبینیم چی میشود در آخر این خیلی نمیشود در طی باران ماندیم نه دوملا و فکرم تو راه مسجد را نمیدونی ایست از اینها میپرسم نه دوملا نپرسید که با سرتون درد میشود چه درد میشود تنها راه مسجد را میپرسم شما نمیک رو نمیشناسید نمیکش کی؟ نمیک دیوانه نه دوملا معلوم نکرده نگرید در طرف راست بوده نمیک دیوانه شوهر این دختر از شما حالا سراغم میپرسید اما او نمیفهمد از یگونجا برآمده میآید و از بسرمون درد میشود تو چه خیلی آدمی عجایب بوده ای برادرم من امام هستم سالم به جای رسیده است آخر تنها راهی مسجد رو میپرسم چرا بسرمون درد شود دوملا یعنی شما آدم هستید او آدم نیست مقصدم این بود آخر چرا مسجد رو میپرسید من شما رو میبرم آخر برده نمیتونی کو حال میکنم دوملا خواهش میکنم با من باور کنید مرحمت یا خوبه من یاری میده الو لبین از خفای کلتا کلاس هستی ها؟ چه خیل از خفای اون هستی من حاضر میآیم بلا میآید ها استاد وقتی که روزدار باشی با درون دریا درای روزت میشکند مگر یاد نمیرسید جیری مگر این خیلی سوال ها میشوند در وقت زمستون مگر با دریا میدروی دوستی عزیزم اگر از دهانو بینید هنگام روزدار بودنت آب ندراید به دریا در آمدن میتوانی اما در وقت آبوزی در آمدنش ممکن احتیاط کردن لازم اکنون فهمیده جیری فهمیدم خدا از شما راضی باشد از تو هم پسرم خدا راضی باشد من هم یک چیز پرسم از من؟ بله از اون نپرسید از من پرسید من با او میرسانم از خودش میپرسم اگر از خودش پرسید خودش رو گم کردنش ممکن مرحمت بپرسید مسجد کجاست؟
کدام مسجد رو در نظر دارید؟ مسجد محله را بپرسم. همین مسجد محله خودمون. بله. خودش را گم کرد. من شما رو گفته بودم که خودش رو گم میکند. این خیلی ناگهانی سوال از او پرسی خودش رو گم میکند، چون که عموما در اینجا فقط او سوال میپرسد. هجری جان، تو را من نمکت رو با مسجد میبرم. استادی نمک کیست؟ هجری حاضر وقت سوال دادن نیست. در اصل با سوال هایت مرا پریشان کردی. نه استاد، مقصدم این نیست. در نزد شما مسجد محله من رو پرسید برای همین. هجری تو حاضر را بعدتر من با تو میفهمونم. مایلش امک جان خیر. خب مایلش در حقیقت خودش را گم کرد. السلام علیکم داملا. علیکم السلام. یا خدا، حالا مسجد نرفتم، جماعت مرا انتظار بوده است. در یک نگاه داملا بودنم رو فهمیدم. با خدا داملا چی گویم، در رویتون نور نمایان است. با هر حال از این خود شخصی که زیباست زیبا میبیند. این زیباگی قلبی توست پسرم. رفتیم خیر، خونه خوردیم. میرویم داملا. خونه که اگر لیوینت اینجا باشد پس اونال هم در نزدیکی هست. کلتکل زود یکان کار کردن در کار. راه گردید. این رو بینه. این چی کار میکنه؟ چون این به اینجا آمده است کمیسر رونال هم کمی پس می آید. دوست ما چی کار کرده ایستاده است؟ و سردار، رفیق سردار، چنجی است؟ در اینجا چی میکوبه سردارم؟ یک گم شو از اینجا. چند مرتبه با تو گفتم من سردار نیستم. چرا مرا سردار میگویی؟ خرچی گویم آقای پلیس گویم مثل امریکن ها میشود، تقلید میشود. سردارم گفتن گپ محلی خودمون است. ای دوستم با من هیچ چیز نگو. این حال من مشغول هستم، مانند تو بیکار نیستم. من در اجرای وظیفه ام. رو اینجا چه کلیست اینجا؟ وظیفه، در اجرای وظیفه ام میگویم. اگر تو تاجیکی رو نمیفهمی پینوینگی چی تو؟ و تا اول خطا دا اوینا نگاه کن. برای این سنگ و پرک بومون پینوینگ شده ما. با خدا سر رنگ کنی اتیورکا خطا بو نگاه که دا اوینا یک کارگری کلون دولت خما بدونم که یگان کودکی یگان بیعقلی نخودم خیلی زنی. دوزدو در شهر میگردن و ملیسا در کوچه های تن. یک دقیقه تو چی گفتی؟ کوچه نه پیش از این اتیورکا. نه، در بین این دو کلمه یک چیز دیگر گفتی. دوزدو. ها دزدی شد. در کجا چه خیلی که این بفهمون؟ نه یگان دزدی نشده. شوکت، دزدی شد یا نشد بگم؟ من یک جدارم. ما بطر ملیسم دا اینجا. رفته؟ چی رفت سردارم؟ یه بیامان از پشت تو ما رو بگب گرفتیم، اونها گریختن. شما چرا در نظر دارید؟ ای تو دیگر کار نداری، باید با تو همش رو شهر دیم. ها رو از اینجا گم شو. مایلش تو بشی همجا تخ کن. ما رفت. این دفعه سردار ما رو علیق میکشه. انا آمدیم. هیچ کی نسیم. آی مسجد در کجاست؟ برادر ها چو کسی؟ چیکار میکردیم شوکت؟ راه گشتید؟ ایدید که امام مسجد است. ای کدام مسجد؟ چه کدام مسجد خودم. همین مسجد تو؟ وظیفت هم میگیرم. شوکت با خدا روز گفتیستی؟ خاموش هم. ای برادر، صحبت رو یک طرف گذارید. صحبت رو بس کنید هر چیز زودتر، یا اینکه من خودم رفته میابم. داملا فقط سرزنی شوخی خیل نمیشود. لطفا خیل نکنید. میگویم که حرمت کنیم اما نشده است. خیل حرمت سر ویران کردید. توپ داده بود به اینجا آوردید. آخر داملا من شما را نمیبرم، نمیگویم که، لیکن شما هیچ مرا گوش نمیکنید. در کوچه پایان پلیس ها بودن، در کوچه بالا باشد راهسازان راه را تعمیر داشتن، گفتن که شما رو برای کوتاه برم. اینطور باشد خدا تو روی. من چه کردم؟ ای تو مرا با کجا آوردی؟ این کجاست ای پسرم؟ داملا آخری خیل نمیشود، در حقیقت نمیشود. شما رو میبرم گفتم میبرم. اگر شما رفتن نخواهید آشکارا گویید، بهانه نکنید. سفسطه نگوی پسرم، سفسطه نگوی. بس لطفا من خودم میابم. بس اکنون بیزار شدم. آخر من خودم میابم. داملا دقت کنید. داملا آیسته. داملا شاکر داملا رو ماشین زد. ای برادر این رو ماشین مردکشک زد کو؟ ای برادر بیا بگریزیم. مگفه دقت ده. خدا را دیدم. ای برادر تو چیکار کردی؟ پیشت رو نگاه کنی نمیشود.
نیست گویا این آدم با تک زمین در اومده رفته باشد. من اکنون با سردارم چی میگویم ها؟ لبای شیف از خفای کلتکلس هستی ها؟ سردارم من راستی گپ از خفای کلتکلس نیستم. چی خیلی از خفای اون نیستی؟ سردارم با فکر من رای کلتکلس رو گم کردم. چی؟ این کاری کرده شو بین بی عقلی دیمونه. به همینم حال شد میشم کرد با ماشین مرده کشک سوار شده. اما چه برای در این موشی شتن آدم و جانشون فیدو میکنن. مانند دیوانه ها گپ نزن حاضر یک میزنم در بر دامولا خواب میروی. شوخی کردم باشا شوخی کردم قطعا نه شوخی کردم میشم نه سریوز گپ زدم میشم زرونده چی وقت اخیر شوکت مگر حالا جای شوخی کردنی است برادر. آخر من خودم رو گناهکار حس کرده شدم از پشت این برادر. تو چرا از پشت همه خودت رو گناهکار میحسابی؟ این خودت رو چیکار میکنی؟ از این طرف را با اون طرف را گذشتن رو ناموفته باشه دامولای کلام ای بیتا میمره چپ راست نگاه کنه. همین به عقل با خودش دامولو میگه. خاموش شو. این دامولا راهی مسجد رو میجوز. من رو با دیگر راه بردم البته عیبی من است. محترم جماعت صفا را راست کنید که شیطان در بینمان ندراید. محترم جماعت خاطر رسان میکنم که برای پره ساختن مناره مسجد در حولی مسجد خودی خیریه گذاشتید. خیریه هایتان را به آنجا گذارید. مسلمانان محترم صف کشید نماز را آغاز میکنیم. تمام دامولو سرش که صف کشیدیم. دامولا ما رو مشنوید. برادر مجبورش نکن بین حالش خوب است. شکر خدا که بگر در اومد. اگر میمرد چی میشید؟ یگان ضرری سخت نبینه شوکت. آدم سرش رو بسیار سخت زد. نه برادر چه ضرری سخت؟ بسیار انشالله مولا مردم دیر میمرن. انشالله. آجیلان یک کس را آورده. برادر شما خطا کردید او را به قبرستان برید. او بیمار است اما. بیمار است چی خیر؟ ای مرده کشک جوشید؟ برادر زود باشید نگاه کردن نیستید. آخر یگان زنبر بیاره. حاضر توبه از پشت من شد. اگر من نمی بودم حالا این آدم با جماعتش نماز میخوند. بخشش لبای سلام بله حالا هم در وطنم هستم. بله احوالت خوب است؟ تو چی ها میگویی؟ در وطنت هستی ما مگر در غریبیم؟ راست میگویی دوستم. دوستم پوستم گفتن را یک سو گذار. تا من گوی که تو پول رو تیار کردی یا نه؟ بله کارشون رو حل کردم. ای کودک میگیرم مانم بازی نکن که تو را نابود میکنم. خواطر نشو. چه خواطر شوم مرده حال میکنی. مایلش خیر تو بازی دوستم تو بازید. بای تو بازید. سمی من با بانک گپ زدم. خواطر نشو در دوام یک دو روز چه خیلی که گپ زدیم پول به دستت میرسد. بسیار میندارم. اما مینداری نکن خفه میشم. بسیار یاردم کلان میکنی. اگر تو نمی بودی آن مالها رو به دست آورده نمیتوانستم. این خوبیت رو اصلا فراموش نمیکنم. ببین باز هم فکر کرده ایستاده. دامولو زیا یگون گپ نمیدنید؟ نه چه علاقه دارد؟ او از پاشا فیلمی سازد که از همین سبب گفتم. چه خیلی یعنی دیگر خیلی فهمیدنش ممکن است. آخر در نتیجه یک شخص دیندار است اما سخت رو رشک میکند. نه زیار جانی من بسیار شخصی میفهمیدگی است. بسیار دورندش است. این خیل دامولای مسجد. حالا آنکه من حالا هم نفهمیدم که چرا با دامولای مسجد تو اویله دور میشوی اما با فکرم این شخص رو بسیار دوست میدارد. یعنی من برای هر دیتون شدم. همین خیر؟ از کجا فهمیدی؟
ба ту бисёр рашк мекунад. Шахсе ки дӯст медорад рашк мекунад. туро рашк мекунӣ? домуло зиёро дӯст медорӣ? гӯш кун, бисёр хушҳолӣ ҳастӣ. ту бо шахсе ки туро дӯст медорад оиладор мешавӣ, аммо ту мегӯӣ ки ӯ дурандеш аст. ба фикри ман каме кӯнапар аст, рашкун аст. эҳтиёт шав. яъне барои ин мегӯям, дар байни мо ҳолати қарздорӣ аст ки агар инро фаҳмад ягон мушкиле мешавад. барои ин мепурсам. не чаро мушкил шавад? зиё ин хел кор намекунад. каме роҳат кардам. яъне агар дар байни мо ягон мушкилӣ шавад, аз ҳама зиёд ман ғамгин мешавам. ту роҳат бош самиҷон, мушкиле нест. мебинӣ чӣ хел пичир када гап мезананд? хайр чӣ кор аз дастам меояд? рав ба назди сами рав, ӯро танҳо нагузор. зуҳроро намебинӣ чӣ хел кор мекунад? модар ба зуҳрораш кунама? якчанд моҳ баъд оиладор мешавад. гуфта намешавад азизам. мегӯянд ку келин ба аст нишастааст ё насиб гуфтааст. пагоҳ чӣ шуданашро кӣ медонад? агар муносибати зуҳрову зиё вайрон шавад, зуҳроро кӣ ором мекунад? аз дарди ишқ қалби шикастаи зуҳроро сами магар танҳо мегузорад? гӯш кун, ба ту мегӯям, муносибати зуҳрову зиё бо издивоҷ охир намеёбад. чӣ хеле ки ногаҳони оғоз ёфт, ҳамон хел охир мерасад. инро фикр кун. آقای دکتر، احوال داملا خوب است؟ شکر خدا که حسابی وزمی ندیده است. یک دو روز در اینجا برای احتیاط میخوابونیم او را. فهمم، رحمت. سلامت باشید. داملا با راحت خواب روید. انشاءالله جماعت به امام نمیماند. برادر بیا بریم. رفتیم. روزش نفورید. اما کمدر کجاست؟ خوب. یعنی همکتان خطر رو پشت سر کرده است. تنها از چی؟ از چی سوتکه داشته؟ از برای احتیاط یک دو روز خواب میکنند رو. شما کی هستی؟ من از کمیته دین یک دوستی همکتان هستم. مایلش خدا شفا ده. چی خیل گم میکنی کلتکیلاس را؟ چی خیل گم میکنی؟ سردارم وجدان انسانیم گمش کردم، یک بار ناپدید شدم. احمق، حاضر من تو را چنان گم میکنم که خودت رو نمیابی. عزیزم، یک داروخانه در آن زود میآید. سردارم بخیر باشد. برای چی دارو میگیری؟ سری تو رو میکفانم، برای همین بید میگیرم. برای تو. صغیره سردار بخیر. در حقیقت همین خیل بود. قسم میخورم که مانند فهماندگی هم بود. اوه بای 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 شیرینی من خیلی بسیار این رو نقص میبینم. برایتان یک لگن شیرینی فرمایش دادم. من خوردن نمیتونم، شما خورید، به شما اشتهای تام. فکری خوب کردید پدر جان، خیلی شد که نخورده بودیم. آش شود. بسیار معقول شد. زهرا جان، تو این رو بخور. طبق من خورده است. معلوم به نزدیکی کلین میشوی. به شکل دقت دادن لازم ها. با این زیباگی قیماق بینگریده. در خارجه از خوردن خوراک‌های اروپایی مزه این رو فراموش کردم. بلبل را به قفس طلایی گذاشتن. باز هم وطنم گفت از همین خیل نه؟ در حقیقت این خیل وقتی نمیابی که کارهایت رو تمام کنی، محبت وطن هیچ به آخر نمیرسد. خوراک‌های اینجا بسا دیگرگون میباشند. مثال شیرینی از کدو. آخر در آنجا این رو با کی فرمایش میدهی؟ این خیل نیست همی جان. در آنجا هم کدو هست. چون این شیرین رو در آنجا هم پخته میشود. کسی که خواهد پخته میخورد. کرده میشود مگر اینقدر بولازد میشود؟ میشود؟ نمیشود. یعنی او بگی در اونجا مینوشی یکان مزه ندارد. باد و هوای کشور دیگر است پسرم. وقتی که بار اول رفتم از نفس کشی مشکلی کشیدم. با دکتر رفتم تشخیص کرد، گفت که جگرهای از ضرر ندیدن. از سبب باد و هوا، یعنی بدنم در اونجا زیستن رو قبول دارد و اما روحم در اونجا زیستن رو قبول نمیکرده است. این باشد به پسیخولوژی مشکلی نفس کشی سبب میشده است. بله.
اینقدر عجیبه؟ پسیخولوژی انسان خودش عجیب نیست جان. بسیار آمیخته یعنی. پسرم مدام که اینقدر عذاب کشیدی پیشتر می اومدی آخر. اما که اکرم صبر کردم. برای کار، برای زندگی، برای نان. مثلا حاضر به کاری نو تکلیف شدم. اما با عقلم قبول دارم اما روحم هیچ به آنجام نرو میگوید. پس تو هم قبول کن پسرم. مدام که سلامتی روحت ویران می شود پیش از همه سلامتی باشد. چی کار کردنم رو نمیدونم اما جان. من در اینجا با چی کار میایم؟ ای برادر امی زنکو ده بسیار نوزکاری آرام شو خی؟ چخیل آرام شوم شوکت؟ چخیل آرام شوم؟ از 4 طرف مشکلی دارم. خواهرم در اینجا در پیش چشمم است، لیکن با او این رو گفتن نمیتوانم. حیران موندم با خدا. زهره رو دوست میدارم. روبرو شده ای دختر من تو رو دوست میدارم گفتن نمیتوانم. همه مشکلی ها یک طرف باز این دامولا برآمد. این آدم باشد از پشت من در بیمارخانه خواب است. ای برای یک موی سفید چی قزیق میشوی؟ آدم همه زندگی میکنه بس شه. ببین خواهرت در چقدر مسافه نزدیک است. شکر گویی نعمتت افزون شود، گر نگویی خواهرت باز گم شود. همین خیلی. با فکر من تو ینگه زهرا را سرهوی نمو. همه سمی از کو مثل کامیره های شهری بی خطر فقط طرف زهرا نگاه میکنند به حیا. شوکت من تو را چرا در نزد زهرا رونان نگذاشتم؟ برای او را پاسخانه کردن ها؟ آقای کلتکلس از شما عذر میپرسم. من روزی در روز خط تو هستم که در یک روز در 2 جا بودن رفتم شوکت. باز کجا؟ این سمی بسیار خطرناک است و شر شدم روزی. با خانه رفته کمی در اونجا گردیم. میگویی بترسانیمش؟ نه بچه اوستاو خنده غلطوندی او بولای اینها را یک طرف گذار. اکای احمد زنده باشی. سردارم انا خواهر کلتکلسی مشهور تقریبا 20-25 ساله دختری کودکانه ولی شو نکردن. خیرت که گفتی نمیدانستم. میدانم در نزدی او گم میزنم. دهانت رو نکشای. سلام علیکم. خوش آمدی داماد جان. خوش باشید. خوش آمدی عزیزم بیا. خوش باشید جانم. خوش آمده دومولوزیو. خوش باشید. سمی جان زهرا باید با شوهر شونده‌اش باشد. شما با ملیس به بیرون برآمده یک سیر رو گشت کنید. می شود کمی پس می برایم. ببخشید. لبه جان. زهرا جان تمام حساب‌ها باز آموخته شدن. 2 مشتری چک خواستم باید به آنها دهم اما جستجو دارم از هیچ کجا نمیابم. میلش جانم آرام شو من حاضر میآیم. چی شده است؟ در کارخانه باز تمام حسابات ها آمیخته شده است. به زمین این 2 چک دیگر گم نمیدونم. یکم منیجر خوب پیدا نکردم. خیر چی میشود اکنون؟ سیرین بسیار عصبی شده است. در کارخانه خودش تنها رفته به او یاردم دهم. دامولازیا هم با تو رود. تنها نرو چون که خواطری میشوم. دامولا یک جای روید. البته جناب مشکلی نیست. پس ما میبریم. من هم با شما میروم. یکی شما از اونجا به یکون جای دیگر میروید. بسیار خوب میشود. شاید یک جای درباره کار هم صحبت میکنید. کار؟ بله تو مگر نگفتی که به خارج رفتن نمیخواهم؟ بین همش خوب میشود. کارهایت آهسته آهسته برار میگیرند. چه خیر کار بابا جان من نفهمیدم. کمی پیش تو نگفتی که یاردمچی عهده‌وران نیافتیم؟ مگر از سمی دیده یکون کسی باورناک رو میابی؟ بین آدمی میخواستگت در رو بروید. شرکت را به این کس این را به شرکت سپار تا که شرکت را به هوا برد. راستی من نمیدونستم. حالا در اینجا موندنم رو قرار ندادم اما نه سمی جان این فکر عالی جناب است. زود این را قبول کن.
بله امر جان. سمی چرا ما این را پیشتر فکر نکردیم خیر؟ بسیار عالی جناب می شود. خدا شکر این رو بین مانند کنه با همه می چسبد. یگان کار کردن لازم. در همه وقت روز در برک زهرو می شوم. هنگامی سرت رو به هر طرف گرداندن اول زهرو رو بعد من رو می بینی. نمی شود امکان ندارد زهرو رو با شخصی مثل تو فریبگر در یک کارخانه تنها گذاشتن. از رشک زیاده بکفی داملا. خیر رفتیم نباشد. من همی آیم. یعنی اول به آفیس بداریم بعد به یکان جای دیگر می رویم. میلش می شود. تیار شوید می رویم. من آماده هستم. من تیار شده می آیم. تو چی درد داری میدونم اما چی؟ میابم تو خواهد نشه. زهرا تو رو نه زاغ سیاه رو دوست میدارد اما چرا با تو اویله دار میشود؟ آخر من فهمیده بودم که زهرا تو رو دوست نمیدارد. در تو چیز پنهان است داملا زیاد نیافتم اما خواهد نشو میابم. مادر چیکار میکنید؟ اکنون شما لباسم رو انتخاب میکنید؟ بله یعنی تو وقتی که این خیلی زیبا نمیپوشی من انتخاب نمیکنم. یعنی من نمیفهمم اینقدر لباسای قیمت رو تو چطور انتخاب میکنی؟ البته این هم قابلیت است. ای مادر شما چیکار کرده استودید؟ وقتی ما رو میگیرید آخر اونها ما رو در بیرون منتظرن. چه خیلی وقتی تو رو گرفته ایستادم؟ من برای خوبی تو گفته ایستادم. بین حالا هم دقت سمی رو به خود جلب کرده نتوانستی. از زهرا کنده نمیشه. چیکار کنم مادر؟ سمی ما رو نگاه کند گفته جدایشون کنم. تو جدایش میکنی با نگاه های اما با نگاه های خالی نه. یعنی سلاح مهمی زن یک نگاهی اوست. یک نگاه میکنی به دست میاری. با یک نگاهت هم دعوت میکنی و هم به خود او رو میگیری. باز نشود که سستی کنی. در وقتهای تنهایی مانده رفتارهای دختری شرمگینت را از دست نده. کمی ناز کن، کمی شرمگین شو. مادر از سمی چی سوا شرم کنم؟ شرم نکنید. تو را دختری عیش پرست فکر میکنم. یعنی زن گفته آنه را میگویند که مرد را به حیثیت میارد. مادر این چیزهای کهنه گذشتن. گذشتن میگوید کهنه بوده است. گوش کن چی میگوید. زن باید مانند آب شود. نه بنوشیدن نه بنوشیدن دیل قرار گیرد. فکر کن کنی فکر کن. نه بنوشیدن نه بنوشیدن این چی معنا دارده؟ خانم زهرا ما رو خطا نفهمیدی. یعنی این سمی در خانه با شما و هم در کار با شما یک جو. یعنی 7 روز 24 ساعت در بر شما می شود. من نفهمیدم. دوملو به فکر من خودم رو به شما فهمانده نتوانسته ایستادم. چند بار گفتم که بین من و سمی یگان چیز نیست. ما با هم دیگر با چشم بد نگاه نمی کنیم. برای شما رو قانع کردن چیکار کنم که میفهمید؟ با آواز بلند فریاد زنم، داد زنم؟ باور میکنید؟ با خدا خانم زهرا تا وقتی که این سمی در بر شما میگردد. دوملو یک چیز پرسم ممکن است؟ شما به من رشک میکنید؟ رشک کردن؟ چه رشک خانم زهرا؟ این خیلی گپ نیست. چند بار این رو به شما گفتم. من در محله دوملا هستم. یعنی نمیخوام که انسان ها از قفای من خندن. درد من این است. بس آخر بس. من هم همینقدر صبر میکنم. دوملا باشی دوملاگیت رو کن. خیر فهمیدیم که دوملای جماعت بوده ای. بچی به سرمو بلا شدی. این خودش چی گپ است؟ تو چی خیلی دوملا هستی؟ در حیات من این خیلی دوملای رقاص را ندیده بودم. تو یگاه هیله داری. خانم زهرا لطفاً. خانم زهرا لطفاً. من همین خیل کردم. من همین خیل کردم. بله همین خیل کردی عزیزم. خانم زهرا لطفاً بس آخر. صبر من هم تا جایی بودگیست. یک خوبی کردی به سلامت بر آمدی. خوبی کردت رو هم خودت رو هم آدم شو. فهمیدی؟ میگویم آدم شو زیا. مایلش منش دملا تا این دم کمی به اهمیت بودم اما من بعد احتیاط می شدم.
لیکن از این پس در این باره دیگر گپ نمیزنیم مالش. تشکر. ممکن تخمین کردید که آمده ایم تا اینکه درباره اکاتون گپ زنیم. شما اکم را یافتید؟ متاسفم شما را بهوده خواطر کردیم، اما او را میابیم. زیغ نشوید. خدایا التجا میکنم، خواهش میکنم، التجا میکنم او را یابید. میابیم. خواطر نشوید. گوش کنید خانم بتول، در این خیل حالت ها هنگام طرف های دیگر را جستجو کردن یا مانند شما با واسطه پلیس جستجو میکنند و یا از گرد و اطراف پرسپرس کرده جستجو میکنند. اگر شما را یابد مطلقا، اما حتما پیش از همه با ما آمده خبر دهید. دیگر هیچ چیز نمیخوام. در این دنیا تنها آرزو یافتن او را دارم. البته خبر میدهم. ما وقت شما را نگرفته اجازت میپرسیم. برای آمدنتون رحمت. سلامت باشید. خواهش میکنیم. حالا هم نمیداند که او کیست. کلت کلاس خودش را شناس نکرده است. گوش کن، تو هم درباره کلت کلاس و هم زاغسی ها سفسته نگوی. باید شناس نامش را مخفی نگاه داریم. جواب ده گون. سردارم گفته که دهانم را نکشم. با کجام که بزنم اکا؟ تو میدانی تو آدمی نمونوی بوده ای. در این دنیا مانند تو هیچ کس نیست. دویمش رو ندیدم. اگر بینم سرم را میبرم. سردارم تشکر زیاد. دستت رو گیر. من یک تویم. زهرا جان، پیشتر هم گفته بودم، باز میگویم که کارخانه معماری تنها و تنها اینقدر زیبا میشود. یعنی در حقیقت بسیار جالب است. تشکر زیاد سمی جان، اما این را با سیلین یک جا آرا دادیم. سیلین تو رو تبرین نکردم، گفته باز خفه نشوی. چرا خفه شوم آخر؟ یعنی قسمی زیادی آرایش به من تعلق داشت. از تو سمی جان همه تبریکات رو قبول دارم. نه به خدا غمگینم زهرا جان. هنگامی در مکتب بودنمون همه چی رو از من رو بردور میکردی. تهمتی تایور. با آرایشای کرده من نامت رو نوشته با معلم نمیدادی مگر؟ دختران از پشت من شده جنگ نکنید. این رو بین چخیل هیله کرده ایستاده است. این دیوانه رو هر کارش هیله است، اما من در بزنم. سمی عزیزم، دختران زیبا رو بینگریده. تو خوب هستی؟ آمدنت رو از زهرا فهمیده زود به زیارتت آمدن خواستیم. چقدر شما رو یاد کردم، بسیار هم زیبا شده اید. چشم نرسد. تشکر عزیزم. تو هم هیچ تغییر نیفته ای، باز هم زیباتر شده ای ها؟ باز هم خطرناکتر شده است. دخترها مرا این قدم تعریف نکنید، از خود دارم من باز. نه دوستم، نه، مجازم قبول نمی کند. من به این حریف هجوم میکنم. زهرا، تو مگر فاتحه شده ای چی؟ که شدی؟ بسیار ناگهانی شد. خفه نشوید، شما را دعوت کرده نتوانستم. باورم نمی آید. چی شد دیلیس؟ آخر بسیار خرسند شدم. یعنی از وقتی مکتب شما با یک دیگر بسیار میزیبیدید. تبریک میکنم. سمی، زهرا، با شما خوشبختی خواهانم. چی شده ایستاده است؟ متاسفانه دخترها، من کمی دیر موندم. زهرا رو دیگر که صاحب شد. نفهمیدم. چه خیلی دیر موندی؟ شوخی میکنی؟ وای کیست؟ دامولوزیا. دامولوزیا؟ او کی بوده است؟ دامولوزیا؟ شناس شوید؟ فاتحه شده زهرا. این حال در مسجد محله‌مون دامولا میباشد.
وای بس آخر سمی این خیل شوخی نکن. شوخی نمیکنم. چه خیل یعنی؟ این خیل نمیشود. شوخی نیست؟ چی شد؟ معقول نشدم آجینه ها؟ اینها هم معقول نشدن با من. اینها از ذات صمیمی باشند. با شما هم با میخوریم. بنام باید استید شما. به خدا عجایبند دخترها. زهرای ما قرار داده است که با داملای مسجد اویله‌دار بشده است. به خدا این قوه عشق است. خیر نباشد سمی از ما است. باز بخیلی نکنی زهره جان. بخیر است داملا. زهره جان خدا به مرادت رساند. داملا برای تبریک کردن اجازت هست؟ این قدر هم نه. برای این مگر از او اجازت میپرسی؟ نه اجازت گیر. باز دعایش تو را نگیرد. من خیلی آموش گیرم دعایش بگیرده باشد. دعای من آدم رو اون خیلی نه این خیلی سروایران کردی کدک. دوملو چی کار میکنی؟ دوملو چی کار کردی؟ با تو چی؟ گب نزن سهرا. چی کار کردم دوملو؟ یا خدایا تو در نزد این دو عجینه حتی ما را پشتیبانی نکردی باز گب میزنی. از این پس در فاتحه من نیستی. دیدم چه خیلی آدم بوده ای. دوملو این خیلی نکنید مرا تنها نگذاره. التجا میکنم مرا تنها نگذاره. خندید چه خیلی گروتن آخری خنده گیری است. سمی جان کمی ناراحت شدم. با بیرون نبریم ها؟ به خدا سردار اجازه دهد برآمده سیر و گشت میکنیم عزیزم. چه سردار؟ تو نمیدونی من در اینجا کار میکنم. زهرا سرداری من است. بسیار مجبور کرد من باشم قبول کردم. آخر این خیلی سرداری زیبا رو در کجا میابی؟ اگر او اجازه ندهد به یگانجا رفتن نمیتوانی. سفسطه نگوی سمی. کگاه کار آغاز میکنی؟ چی کاری میخواهید حالا کردن گیرید؟ ملیس جان با کجا میروی؟ سرم کمی درد دارد. به خانه روم میلش. زهرا این کار چی خیل شد؟ یا که تو خود را با او بخشدی چی؟ لیکن بسیار شخصی زیبا بوده است. احتیاط کن باز از دستت نگیرد. بیار از زاغی سیاه یگان خبر هست؟ نه سردار زهرا را تعقیب کردم او را ندیدم. این گوهی مکنی را بینا او را ندیدم. از چینگیز احمقش خلاص شدم. حالا باشد اینش برآمد. آخر خانم زهرا باید در راهش راست رود. این خیل نمی شود. فاتحه شده ای داملا زیاه است. باید این خیل حرکت کند. آخر شرم میکنم ای برادر، شرم میکنم. 24 ساعت از تعقیب کناندن فاتحه شده ای داملای بزرگ شرم میکنم. آخر شرم. اما
میدونم اینها همش از پشت آن زاغ سیاه است. شما باید بدونید که داملا زیا با من چقدر آدمی قدردان است. کسی با او حیله میکند، با من حیله کرده است. همین خیلی نمیک؟ بله اکا راست میگویی. ای بالا زند تو داملا زیا با واهیمه هایش او را اولیا میکند. اولیا زیا را باید زیارت نماییم. چقدر شد که زیارت نکرده ایم. عیب شد. شاید در موضوع فاتحه شدهش او را هشدار میکنیم، اما چه خیل کردنمان را نمیدانم. احتیاط کردن لازم نمیشود. ملیس چی شد؟ این چی حال است؟ سمی با زورو یک جای کار میکند. اگر احتمالی با زورو عاشق شدن سمی نباشد، انیا با عاشق میشود. السلام دختر، السلام. در طرف ما صبح شده است، تو باشی نو از خوابت میخیزی. آخر برای کارو قبول نکردنی سنی فشار میآوردی. با زهرا کار کردن بسیار مشکل است میگفتی. یگان کار نکردی ملیس. بیهوده است مادر، ما بیهوده کار کرده ایستاده مادر. سمی با من یگان حس یاد ندارد. او زهرا را حتی از جانش هم زیادتر دوست میدارد. چی کار کنیم؟ نشسته که زهرا داملا رو ترک کرده با سمی دل بستنش رو نگریم ها؟ خیز افتت رو به ترتیب درار. زود سمی تو رو با این حال نبیند. خیز مادر مرا راحت گذار. سمی به من هیچ دل نمیبندد. مرا بیهوده امیدوار نکن. ملیس جانکم آرام شو. تو کمی غضب داری، از همین سبب این خیل میگویی. بگذار سمی با زهرا کار کردن گیرد. تو قوت رو از دست نده. زود امکان رو به زهرا نده. آخر چی فرق دارد؟ سمی او را دوست دارد. یعنی مگر با او خانه دار شود بد است؟ مادر این کارو کردن نمیتوانم، نمیشود. بسیار مانده شدم. از پشت سمی دویدن بسیار مانده شدم. نوعهده برای بیعقل. تو همون قدر بیعقل هستی که میخواهی سمی با دیگر کس خانه دار شود. بس از خاموشم. بس از تو از زانی که حیاتت رو به زهرا میدهی بیزار نشدی ها؟ تمامی حیاتت رو به زهرا دادی، حالا باشد سمی رو به زهرا میدهی. به تو فرق ندارد. باورم نمیآید. آخر باورم نمیآید. یگانه دختر دارم، او هم باشد به من نیبو با پدری تنبلش رفته است. باورم نمیآید. زهرا این چی کاری کرده بود؟ پشت من رو در نزد آنها هیچ نگرفته تنها گذاشتی. سلام علیکم حاجی زیا. سلام. بیا دستی مبارکتان را بوسه کنم. به خدا نمی ارزد و اما خوب هستی داملا؟ خوبم. شما چی خیلی آقای کنعان؟ من خوب هستم. شما خوب نمی نماید داملا. یکان کس غم می دیاد؟ نه جناب، کمی خستگی گویه می شود. دیگر خوب هستم. چه؟ من ای برادر در روی این ذات مبارک چیل گویم؟ فاتحه شده شما بازاقی سیاه میگرددی رو چیل گویم ها؟ داملا برای سلام دادن آمده بودم. در حق ما دعا کنه داملا. احتیاج داریم داملا. میکنیم. رفتیم. این کنعان دیوانه حتی مرو از زهرا بسیارتر فکر میکنه. خدای توبه. یا خدا چرا این رفت؟ ملیس بابایم در کجاست عزیزم؟ بابایم رو چرا میپرسی؟ تو خوب هستی؟ از پشت تو شده. تو چی میگویی؟ نفهمیدم. برای با دیگران خوب شدن نمیفهمی زهرا. ملیس تو میدونی که امروز در کارخانه چه رخ داد؟ من بسیار مانده شدم. میدونم. تو یاردم چه گرفتی کو؟ دیگر مانده نمیشوی. امیدوارم، اما این حیات است، مشکلی زیاد داره. از همه چی شکایت کرده میستی. همه چی از آن توست، اما تو هیچ شکرگزار نیستی. چی ها از آن من بوده است؟ این خونه، این حیات، محبتی بابایم، همش از آن تو.
اما بسی نمیکند زورو. ملیس تو چی میگویی؟ چی سفسطه گفته ایستاده‌ای؟ حالان که من هیچ چیز ندارم، نه محبتی بابایم نه حرمتی مادرم، بعد سالهای طولانی شخصی برآمد که با من ساز گرفت، تو باشی آن رو هم از دست من گرفته ایستاده‌ای. ملیس سفسطه نگوی. البته سفسطه میگویم. ملیس سفسطه میگوید چون که ملیس به عقل است. کیست تو ها؟ برای احمق بودنم همه چی رو از دستم میگیره ده؟ میبخشی و من چی رو از دست تو گرفته ایستادم؟ سمیرو. سمیرو؟ بس نیست؟ ملیس چی گفتنت رو اهمیت بده، فهمیدی؟ از حد گذرانده ایستاده‌ای. از حد گذرانده ایستادم؟ تو مگر میدونی که از حد گذراندن چی معنا دارد؟ به نزدیکی با دامولو اولادار میشوی اما هوش در دیگر جا است. بیچاره دامولو زیاد، اینقدر بد اخلاق بودنت رو اگر میدونیست. ملیس به تو گفته ایستادم از حد نگذران. دامولو زیاد، زاغی زیاد، سمی. چه زیبا سه آدم در یک وقت. اگر پدر و مادرت زنده بودند به این حال نمیرسیدی. پدر و مادرم رو به دهان نگیر. تو کی هستی که به دختری من دست میبرداری ها؟ خودت رو کی فکر میکنی؟ بگذار مادر، حیات به سری وزنی رو آورد است آخر. من به تو چی کردم که با من چنین رفتار میکنی ها؟ چی گپ است؟ چی قبو میبرداره؟ باز جنگ کردید ها؟ چی شد میدونی؟ زهرا ملیس رو با شپلق زد. زهرا راست است؟ اینجا چی گپ است؟ زهرا؟ چرا گریه میکنی؟ او خوب است، او بسیار خوب است آقای اکرم. دختری من بد است. نبراتون دختری مرا با شپلق زد آخر. این چه احمقی است، این چه بد اخلاقی است. دخترم راست است؟ گپ زن دخترم. اصلا گپ زدن نمیتواند بابا جون. این نبیره دوستداری شما، نبیره که به نزدیکی با دامولوزی و اولادار میشود. دامولو را فریب داده خوشی گوشش در دیگر جا است. تو چی گفتنت را فکر کرده ایستاده ای ها؟ بس از آخر خاموش شو. چی کار میکنی؟ باز میزنی ها؟ دم تبیک حیوان. پس است ملیس، تو مرا بسیار در حیرت گذاشته، غمگین کردی. زود از زهرا بخشش بپرس. باز من از زهرا عذر پرسم؟ او به سری من دست برداشت، او من رو به شلاق زد. یعنی من گناهکارم. برای چه همه وقت شما او را پشتیبانی میکنید؟ یگان کس با ناموس نبیره من بازی کردن نمیتواند. تو هم مگر نبیره شما رو یگان کس شلاق زده میتواند؟ اون نبیره شما از من هم. چرا او را پشتیبانی میکنید؟ چی من نبیره او گای هستم؟ دخترم را به چه حال آورده ده؟ در این سالش او را کسلی روحی کردید. حیف بر شما. باید شپلق نمیزدی زهرا. حیف به تو. ملیس درو کشو. مادر مرا راحت گذار، رو از اینجا. ملیس این خیل نکن، درو کشو عزیزکم. مادر رو از اینجا نمیخواهم. ملیس تو رو از اینجا، من با او صحبت میکنم. مادر بیرم. ملیس در رو کشو، در رو کشو. ملیس، کاش که چی خیلی که به زهرا محبت دارم به تو و حلی این خیل محبت می داشتم. تو می دانی زهرا در خردسالی یتیم و بی‌پرستار ماند. او به محبت من بسیار احتیاج داشت. خودت فکر کن، مادرت در هر حالت در برت است. پدر داری که تو را از جانشان بسیارتر دوست می دارد. از سببی که او محبت پدر و مادر را ندید، من او را خوبتر نگاه و بین می کردم.
باید او را پشتیبانی میکردم. میفهمی؟ از همین سبب از آنی که عائله‌ام را دوست نداشتم با او بسیارتر سر و کار گرفتم. میلیسم، تو هم یگانه نبیره من هستی. تو یکتای من هستی. جان من. بابا جان. جانم کنی گریه را بس کن. دختری کلان شده ای مانند کودکان گریه میکنی. تو را هم خانه‌دار کنم. بابا. بله بسیار خوب میشده. هر دو نبیره‌ام را در یک روز با لباس‌های عروسی دیدم. زارو با دوملوزی اولادار میشد ها بابا جان؟ البته اولادار میشد. من توی آنها را ندیده، تو را هم اولادار نکرده. به خدا از اینجا به آنجا نمیرم. برای زهرا جان در این دنیا به غیر از داملازیا شخصی موافق نیست. جانکم شیری نکم. بابا جان گریه نکن، هیچ نمیزیبد. همه وقت خندان باش مایلش. بابا جان من در کجایم؟ با من چی شد؟ با صدمه دوچار شدید خانه باشه در بیمارخانه اید. 40 صدمه؟ چرا من خبر ندارم؟ من باید روم. جماعت مرا انتظار است. جناب با این حال رفتن نمیتوانید. جماعت مرا انتظار است. جناب رفتن نمیتوانید. من حتما باید روم. جماعت مرا انتظار است. جماعت انتظار است. ای زهرا، نه قدرم و نه قیمتم. خواهر عزیزم، مرحمت دامولو. سلام خانم، نشستن ممکن؟ البته شینید. مرحمت شینید. دامولو احوالتون چی؟ تشکر خانم برا. خدا چی؟ شکر خدا. چی خیلی که دیده ایستاده ای؟ دامولو نه چویدم کردم مینوشید؟ مایلش بیارید. به طول برای تو هم بیارم اگر زحمت نشود. سرل جان با چای از شیرینی ها هم بیار. اوه چه مهمان داری. رحمت کلان خانم. به طول در حقیقت بسیار خوشحالی می باشید. چی دانم مادرتون، خاله خاندانتون، یعنی در دنیا با آدمان دوستدارمان بودن بسیار خوش هستن. من یک اکا دارم. اکا داری؟ من نمیدونستم. در حقیقت نمیدونستم. اکم سال هاست او را می جویم. در جستجوی او هستم. چه گویم؟ امیدوارم یکدیگر رو میابید. انشالله.
کمی بچه‌تون رو میارم. تو چیکار میکنی در اینجا؟ من به تو نگفتم که مرا ناراحت نکن. آخر تو چرا گپم رو نمیفهمی؟ اما این خیلی نکو سیوال، این خیلی نکو سیوال. من بسیار تو رو دوست میدارم. انا من برای تو تحفه گرفتم. چه خیلی توفه؟ چه خیلی توفه؟ سپچکای کیلویی؟ توفه از سرت مولد؟ این خیلی نمیشود، این خیلی نمیشود. من برای تو تحفه‌ای قیمت بها گرفتم که مناسبت با ساز شود. تو تحفه رو گرفته در زمین پرتافتی. تو همسری من هستی. چه همسر احمق. ما جدا شدیم، این رو به سر غفلت جای کن. جدا شدیم. من تو رو دو طلاق کردم فهمیدی؟ فراموش مکن، یک طلاق دیگه موندگه. تو همسری من هستی. بکش خودت که طلاق نمیکنی، فهمیدی؟ من وقتی لق کردن رو ندارم. چی گفت؟ لق گفت؟ من لق میکردم؟ خدا تو رو زبانستان کسی بزنه خدا بزنم. دیگر بلند رو بم نشم. مسجد هزاران بار شکر خدایا یافتنش آسان بوده است. خدا از آن مردی که به من راه را نشان داد راضی باشد. ای مردی فریبگر منو فریب داد. این مسجد در اینجا بوده است. میلش جواد